مثل آوردن اشتر در بیان آنکه در مخبر دولتی فر و اثر آن چون نبینی جای متهم داشتن باشد که او مقلد است در آن. آن یکی پرسید اشتر را که هی از کجا می آیی اقبال پی؟ گفت از حمام گرم کوی تو. گفت خود پیداست در زانوی تو. مار موساب دید فرعون عنود، مهلتی می خواست نرمی می نمود. زیرکان گفتند بایستی که این تندتر گشتی چو هست او رب دین. معجزه گر اژدها گر مار بود، نخفت و خشم خداییش شد. رب اعلا گروه از اندر جلوس، بحر یک کرمی چیست این چاپلوس؟ نفس تو تا مست نقل است و نبید، دان که روحت خوشه غیبی ندید. که علامات هست زان دیدار نور، التجافی منک ان دار الغرور. مرغ چون بر آب شوری میتند، آب شیرین را ندید است و مدد. بلکه تقلید است آن ایمان او، روی ایمان را ندید جان او. پس خطر باشد مقلد را عظیم، از ره و رهزن ز شیطان رجیم. چون ببیند نور حق آمن شود، ز سرابات شک او ساکن شود. تا کف دریا نیاید سوی خاک، کسل او آمد بود در استکاک. خاکی از آن کف غریب است اندر آب، در غریبی چاره نبود ز استراب. چون که چشمش باز شد وان نقش خواند، دیو را بر وی دگر دستی نماند. گرچه با روباه خر اسرار گفت، سرسری گفت و مقلدوار گفت. آب را بسود و او تایق نبود، رخ درید و جامه او عاشق نبود. از منافق عذر رد آمد نخوب، زان که در لب بود آن نه در قلوب. بوی سیبش هست جز و سیب نیست، بو در او جز از پی آسیب نیست. حمله زن در میان کارزار، نشکند صف بلکه گردد کارزار. گرچه میبینی چو شیر اندر صفش، تیغ بگرفته همی لرزد کفش. وای آن که عقل او ماده بود، نفس زشتش نر و آماده بود. لاجرم مغلوب باشد عقل او، جسوی خسران نباشد نقل او. ای خنک آن کس که عقلش نر بود، نفس زشتش ماده و مستر بود. عقل جزویش نر و غالب بود، نفس انسی را خرد سالب بود. حمله ماده به صورت هم جریست، آفت او همچون خر از خریست. وصف حیوانی بود برزن فزون، زان که سوی رنگ و بو دارد رکون. رنگ و بوی سبززاران خر شنید، جمله حجتها ز طبع رو رمید. تشنه محتاج مطر شد وبر نه، نفس را جوع البقر بود صبر نه. اسپر آهن بود صبر ای پدر، حق نبشته بر سپر جا از زفر. صد دلیل آرد مقلد در بیان، از قیاسی گوید آن را نز عیان. مشک آلوده است الا مشک نیست، بوی مشک استش ولی جز پشک نیست. تا که پشکی مشک گردد ای مرید،
سالها باید در آن روزه چرید که نباید خورد و جو همچون خران که نباید خورد و جو همچون خران آهوانه در خوتن چر ارغوان جز قرنفل یا سمن یا گل مچر رو به صحرای خوتن با آن نفر معده را خو کن بدان ریحان و گل تا بیابی حکمت و قوت رسول خوی معده زین که و جو باز کن خوردن ریحان و گل آغاز کن معده تن سوی کهدان می کشد معده دل سوی ریحان می کشد هر که کاه و جو خورد قربان شود هر که نور حق خورد قرآن شود نیم تو مشک است و نیمی پشک هین میفزا پشک افزا مشک چین آن مقلد صد دلیل و صد بیان در زبان آورد ندارد هیچ جان چون که گوینده ندارد جان و فر گفت او را کی بود برگ و ثمر می کند گستاخ مردم را به راه او به جان لرزانتر است از برگ کاه پس حدیثش گرچه بس با فر بود در حدیثش لرزه هم مزمر بود